فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در هر کجا که هستید در برنامه نیایش و ستایش. اذکار و دعاهایی که در صبحگاه و شامگاه در سنت نبوی اومده تنوع بسیار زیادی رو داره. جنبه های مختلف فکری، نیازهای متعدد بشری و به همین صورت ارزش‌های عدیدی که در زندگی باید مد نظر قرار داده بشه در ضمن این اذکار و دعاها گنجانده شده است. گاهی بحث استغفار هست و اعتراف به کوتاهی‌ها و گناهان و پاک کردن صفحه زندگی و اعمال از خطاها و لغزش‌هایی که به طور طبیعی انسان در مسیر زندگی خودش باش دچار میشه. گاهی مجموعه‌ای از اذکار و نیای دعاهایی هست که ستایش‌هایی هست که مقام و کبریا و جایگاه عظیم رب ذوالجلال رو برامون یاد آور میشه تا اینکه با این تجدید عهد و میثاق زندگی خودمون رو آغاز کنیم و زندگی روزمره خودمون رو پایان بدیم. و گاهی هم نیازهای بنیادین و اساسی زندگی ما رو در بر داره که برای یافتن اونها و رسیدن اونها باید تلاش کنیم، دغدغه و هممون باشه و مشغله زندگیمون باشه و کانون فکر و اندیشه ما باشه. ارزش‌ها و معیارهایی که در زندگی اگر به عنوان اساسیات زندگی تلقی نشه، خط سیر زندگی به گونه‌ای جهت خواهد گرفت که هیچ انسانی نخواهد تونست در اون مسیر به عاقبت و نهایت خوشبختی برسه. در نتیجه ما اذکار صبح و شام رو با دقت بیشتر و با اهتمام فراتری باید مرور کنیم، بهش پایبند بمونیم تا اینکه زندگی ما در یک بسته ای از حسن و حفاظت فکری و اعتقادی و از همه مهمتر الهی قرار بگیره، در حدودی که محفوظ باشیم و صیانت هر نوع غفلت، فراموشی، اشتباه، لغزش، دامهای شیطانی و دامهای هوای نفس رو به دست بیاریم. صیانتی که بزرگترین بیمه زندگی ما باید تلقی بشه. ما در صبح زندگی خودمون رو با این اذکار در واقع بیمه میکنیم، نه بیمه ای که درش مبلغی بذاریم و در پی این باشیم که
این مبلغ جبران کننده خسارت های هنگفت ما بشه، بلکه بیمه‌ای که درش وقت میذاریم، وقت اندک. تمام این اذکار و دعاهای صبح و شام شاید 10 دقیقه از وقت ما رو نگیره و از این 10 دقیقه ها اینقدر ما ضایع کردیم و اینقدر روزانه ضایع میکنیم که اگر جمع کنیم خواهیم دید که شاید 1/3 عمر ما به فنا رفته و ضایع شده. ولی 10 دقیقه صبح و شام رو با آرامش خاطر نمیتونیم اختصاص بدیم به این اذکار تا اینکه زندگی خودمون رو بیمه کنیم، تا اینکه زندگی خودمون رو سر و سامان بدیم، تا اینکه واکسنی بزنیم که تا شب از هر آفت و مصیبتی در امان باشیم. یکی دیگر از این دعاها و اذکاری که در سنت نبوی اومده دعایی هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم به ما آموزش دادن که ما به عنوان سید الاستغفار اون رو در زندگی خودمون پایبند داشته باشیم. این سید الاستغفار یا بهترین و برترین الفاظی که درش استغفار از گناهان وجود داره، علاوه بر این که صبح و شام مسنون هست به زبان آوردنش و تداعی کردن معانی و مفاهیمش، علاوه بر اون این سید الاستغفار در هر موقعیتی که انسان دچار لغزش میشه و در هر موقعیتی که انسان از بار گناه خودش داره احساس رنجش میکنه و میخواد از این بار خلاصی و رهایی پیدا کنه، میتونیم از این سید الاستغفار استعانت بجوییم. با 2 رکعت نمازی که بخونیم و این استغفار رو به زبون بیاریم و یقین داشته باشیم که حتما بار این گناه از دوش ما برداشته خواهد شد. یقین داشته باشیم که عواقب این گناه از پیش روی ما محو خواهد شد. یقین داشته باشیم که بازخواست الهی در آخرت نسبت به این گناه از نامه اعمال ما برداشته خواهد شد. این یقین ما به الله متعال هست و به وعد و اطلاع و آگاهی دهی رسول گرامی صلی الله علیه و سلم هست که این دعا رو به ما آموزش دادند که ما این رو به زبان بیاریم تا از بار گناهان، چه اون چه که میدونستیم و چه اون چه که نمیدونستیم، خودمون رو خلاص کنیم. اللهم انی اسألک، اللهم انت ربی لا اله الا انت. پروردگارا تو پروردگاری، یا الله تو هستی پروردگار من، تو هستی مدبر امور این جهان و مدبر امر من، مالک من و مالک این جهان. خلقتنی، من رو آفریدی، و انا عبدک، و من هم بنده گوش به فرمان تو هستم. من هم بندگی تو رو پذیرفتم و عهد بندگی رو به گردن نهادم. و انا علی عهدک و وعدک ما استطعت. من هم بر
پیمان و وعده‌ای که تو در مقابل این پیمان دادی تا جایی که بتونم پایبند میمونم. تو وعده دادی که من عمل صالحا من ذکر او انثى و هو مؤمن فلنحیینه حیاتا طیبه. گفتی که اون کسی که ایمان و عمل صالح داشته باشه و برای اون یک زندگی پاکی رو ما مهیا میکنیم و در آخرت هم احسن چیزی که باید بهش برسه رو ما بهش عطا میکنیم، میخواد بهش برسه رو ما بهش عطا میکنیم. این وعده تو هست و ما هم بر این وعده پایبندیم، بر عهدی که با تو بستیم بر مبنای ایمان پایبندیم. اعوذ بک من شر ما صنعت. از شر اون چیزی که مرتکب شدم به تو پناه میبرم. ضعف خودم، ناتوانی خودم، عجز خودم رو اعتراف میکنم. مقدرت تو، رحمت تو، کرم تو، رأفت تو رو امیدوارم. ابوء لک بذنبی ابوء لک بنعمتک علی و ابوء لک بذنبی. برمیگردم به سمت تو و اعتراف میکنم نسبت به نعمتهای متعددی که به من ارزانی کردی، نعمتهایی که غیر قابل شمارش و غیر قابل حصر است. و ابوء لک الیک بذنبی. به همین صورت به گناه خودم هم با اعتراف به نزد تو برمیگردم. هم نعمت تو رو اعتراف دارم که تو رحمتت، کرمت و رأفتت دائم بر خلائق و بر من هست و وجود داره. اگر میخواستی مؤاخذه کنی در عین حالی که مرتکب غفلت و خطا شدم مرا مؤاخذه کرده بودی. اگر میخواستی من رو با گناهان من درگیر کنی در همون لحظه‌ای که مرتکب گناه می شدم منو درگیر می کردی. اگر می خواستی که من رو معاقبه بکنی و عقابم بدی در همون لحظه قبل از این که من مرتکب گناه بشم با نیت هم اطلاع داشتی و میتونستی من رو نیست و نابودم کنی. ولی نعمت تو، رحمت تو، رأفت تو و کرم تو شامل حالم شد. به تو برمیگردم از این که دچار عاقبت این گناه بشم و در قیامت مؤاخذه بشم. ایمان دارم که آخرتی هست، عاقبتی هست، نامه اعمالی هست. ایمان دارم که هر چیزی داره ثبت میشه. فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت. بیامرز مرا که هیچ احدی آمرزنده گناهان نیست مگر تو. هیچ احدی در حاکمیت و سلطه تو دخالتی نداره مگر خودت. هیچ احدی در حساب و کتاب خلائق نقش نداره مگر خودت. هیچ احدی حکم و امر تو رو نمیتونه تغییر بگه مگر خودت تو. هیچ احدی جایگزینی و جانشینی حاکمیت و سلطه تو رو نداره مگر خودت تو. در نتیجه فقط به تو پناه میبرم و از تو طلب آمرزش میکنم.
جای دیگری هم که باز در همین راستا و با شبیه همین الفاظ باز اومده و 3 بار سنت هست که ما صبح و شام بگیم. این هست که بگیم اللهم عافنی فی بدنی، پروردگارا من عافیت بده در بدن من. عافیت که سلامتی از هر گونه مصیبتی هست، هم به طور نتایج عمل کرد بر انسان وارد میشه و هم ابتلاعات مختلف باعث این امور میشه. عافیت نعمتی هست که هر انسانی در هر زمینه‌ای داشته باشه با سکون و آرامش میتونه زندگی خودش رو ادامه بده. و نعوذ بالله وقتی که عافیت از انسان سلب بشه، در هر زمینه عافیت سلب بشه، اضطراب، اندوه و به همین صورت ناآرامی و کشمکش حیات انسان رو زیر سلطه خودش قرار میده و انسان از هر گونه آسایش محروم میمونه. اللهم عافنی فی بدنی، اللهم عافنی فی سمعی، پروردگارا منو در عافیت بده در گوش من. عافیت در بدن، در گوش. عافنی فی بصری، در چشمان من عافیت بده. لا اله الا انت، نیست الهی مگر تو. شاید ما فقط معنای عافیت رو در بیماری ها مشاهده کنیم، عدم وجود بیماری ها. در واقع یکی از مصادیق عافیت عدم وجود بیماری هست. بیماری هایی که چشم و گوش و بدن رو با خودش درگیر میکنه. میکروب هایی که عوارضی که به گونه های مختلف در معرض زندگی انسان قرار داره و انسان باش درگیر میشه. ولی این یک نوع عافیت هست. بزرگترین عافیت این هست که انسان بتونه بدن خودش رو، چشم خودش رو و گوش خودش رو در راه درست عبودیت الله متعال به کار بگیره. هرگاه که انسان این نعمت‌ها رو خدایی نکرده، در مسیر غلط استفاده کرد، در واقع مبتلا شده با گوشی که در مسیر معصیت داره به کار گرفته میشه، با چشمی که باش معصیت صورت میگیره و با بدنی که باز هم براش معاصی و گناهان رو جمع آوری میکنه. باز هم میگیم اللهم عافنی فی بدنی، اللهم عافنی فی سمعی، اللهم عافنی فی بصری. صبح و شام میگیم از الله متعال میخوایم که به ما عافیت عطا بکنه و عاقبت نیک رو برای همه ما سهل بکنه. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.